دوستان و قومای گل سلام. بعد از یک ماه و 3 هفته غیبت دوباره در خدمت شما حاضر هستم. در این دوران نیچری مصروفیت میتر بود که ما کسته نمیتونستم گو ویدیو ریکارد کنم. به هر حال نالی که کم فرصت ملاو شده کوشش منم که ویدیو ریکاردینگ از ما کسته کم ریگولر باشه. به هر حال موری طرفی امروز نه موضوع کسته متر شما در جریان هستین. منیزی چند روز کسته از رگو روزی ثقافت یا روزی فرهنگ یا روزی کلچر از رگیره در مختلف جای دنیا کسته هر کس در انداز و مطابقی واس و مطابقی سوچ از خود کسته درو مناومنه و ای کسته باعثی بحث و مباحث هم کسته موشه که یک خوب گوام است. دیگه ما کسته میخوایم کسته کم درباره ازی یک چند مشاهداتی از خود کسته قد شما شیر کنم به عنوان فرد یک قوم کسته و شما اگر تزی معامله یگو فکر یگو سوچ یگو چیزا داشتین از ما برسونین ما ضرور کسته درباره ازو هم کامنتری مونی مطلب یک ترم یک تایپی دیالوگ یک تایپی ریفلکشن چر که مقصد ازی ویدیو هم کسته فکر و نظر است. دیگه ما کسته میخوایم نظر از خود خود پیش منو فکر از خود پیش نو میخوایم که نظر و فکر شما رو کسته ازی باره بشنو و دوم واقعا همونطور که شما در جریان هستین هلیکوپتری صدر ایران کسته کرش منیزو کسته نه صرف خودی کسته خدا بیامرز میشه منیزو کسته وزیر خارجیش میشه مطلب گورنری آذربایجانی شرقی کسته بزموتر کسته یک اهم آیت الله ترک که در شمال ایران بوده نوم کسته منیزی کسته خدا بیامرز شده. خب اینال ما کسته میخوایم در منیزی ویدیو لینک از دو واقع رخ دیگه کسته برای شما پیش کنم چرا که مو از رای هر چیز که مو گیو کسته و یک ورلد ویو از رگیر کسته نشانه میده اتلیست کسته در عنوان یک فردی از ورلد ویو فردی یک از کسته برای شما کسته پیش کنم. شما میتونه قطعی اگری کنین شما میتونه دیس اگری کنین. به هر حال منیز یک ظریف نکته است منیز یک مشاهده است که ما خوش داشتم که قد شما کسته شیر کنم. خب شما شاید در سوچ کنید یار صدر ایران که مطلب هلیکوپتر شی کرش منه و قد فرهنگ حضرت چیز تعلق داره مثلا حتی که قد معاشری حضرت کسته چیز تعلق داره خب اینال کسته مو کسته کم دواری کسته میخوایم مطلب یک مشاهده خود کسته پیش کنم. خب موری طرف اصلی موضوع کسته شما همینطور که در جریان هستین دوستایی که کم خبر هستی اول نه صدر ایران نیست که مطلب خدا بیامرز شده از این پیش کسته که وقتی مو شاید دو قضریزه بوده که ایدنم فهمیدی که مطلب این واقع شده وقتی که کم کتشت از بعد دوباره زو خبر شدین از این پیش که صدر ایران که خدا بیامرز شده دیگه شما خبرین منیزو کسته 72 نفر کسته منیزو کسته کشته شده بود. منیزو کسته نه صرف صدر ایران بود بلکه پورا پارلمنت چیز بود اورم کسته انقلابی پارلمنت مطلب حساب کن او زمان که ایران کسته تازه انقلاب کرده بود دیگه منیزو کسته مو کی فیگرز منیزو شامل بودن دیگه مو آدم بودن که واقعا برای انقلاب کسته عقیده داشتن و او آدم بودن که مطلب او را کامیاب کردنی والا کسته بودن. خوشموس میگن که مطلب منیزو نه صرف صدر ایران بلکه 72 ممبر مطلب صدر ایران انکلودینگ صدر ایران کسته 72 نفر که مطلب منیزو از بین مور اورم کسته و قص کی دیگه ایران کسته برایش گو تاثیریت نموشه مطلب استیبل کسته مومنه در اینجام کسته یالی صدر ایران است وزیری خارجیش است منیزو یک دنا آیت الله کسته مورا منیزو کسته گورنری چیزش مورا ایرانی دغم شت نیه مطلب اون دفعه کی 72 مطلب ممبر پارلیمنت کسته که مطلب منیزو کشته میشه و زمان کسته امام خمینی کسته زنده بود و کسته مگر شما ویدیوش کسته گوش کرده باشین ساده بالکل فل آرام کسته مگر منطق از مو کسته منطق قرآنی است و مطابق قرآن دیگه انا لله و انا الیه راجعون کسته مطلب گویچ گپ نیم مو کسته رای خور کسته ادامه میدی دیگه فول ریلکس کسته عالم کسته موجوده رهبر ایران کسته آیت الله خامنه ایم کسته بالکل امزواله گوامیز نمگه اگر وقتی تو میخوای طرفی یگو قلب بوری در زبان از نه کسته یا فرمثال تو میخوای یگو مقصد داشته باشی که طرف بلندی میخوای بوری خب معلوم داره بلندی خب مطلب د آسانی نماید د مقابل است کسته مشکلات است و د دوران کسته حادثات مشه قربانیه کسته میخوای لیکن این حادثات قربانیه کسته اگر تو روگ نمونه تو کسته موری طرفی بلندی کسته برای است کسته هیچ مسئله نیست دیگه مطلب یعنی اردو پهلو کسته تعلق شی قد آذر است همونطور که شما خبر هستین
بابا مزاری وقتی که غرب کابل سقوط کرد، وقتی که بابا مزاری را طالبان شهید ندیگه، شما میگن نزوات کسته حزب وحدت کسته شکاری شکست و ریخت میشه دیگه. امروز کسته مو تقریبا وجود شیب کسته بالکل ختم شده، بالکل صرف ده نام است دیگه تقریبا ختم شده بالکل. یعنی در زبان آذرگی که اونام تشکیلاتی حزب وحدت بالکل از بین رفته و ریشه که دمنی مردم داشت و ریشم رفته از منی شکسته دیگه. تقریبا منی معاشره آذرک است زیرو رول داره اگر ما کسته بگم دیگه. خب دیگه یک طرف ما میگن که 72 ممبر پارلیمنت کست از بین موره، مطلب صدر شی وزیر خارجهش، مطلب خوب چیزیش کسته که از بین موره دیگه هیچ کار کسته نموشه دیگه. او ریزن از خاطر ازی است که اونجا یک نظام کسته جور شده و او حساب اولی تر حساب کنه که اونجا اول یک نظم کسته منی معاشره جور پیش از که یک دایچم باشه. اصل موضوع زی ټاپیکی که ما امروز کسته کی گپ میزنم و درباره کلچر از رگیم کسته منی زو کی تیم که مطلب منی زو است اول یک نظم منی معاشره ما اول بزو نظم کسته بنیاد یک نظام رکیم ده از دیل زو نظم کسته بنیاد یک نظام ما اون نظم چطور است او کسته فکر و سوچ و ورلد ویو مردوار جور نه بنیاد زو ورلد ویو بنیاد زو سوچ کسته بنیاد زو اکسپریانس کسته الیت کلاس از یا مرتا مفکرین چیزا کسته سوچ نه که مطلب یار خو ایرمو چطور ارتقا بده نیکست استیج که مطلب ارتقا میشه ارتقا شکل کسته او چیز است او کسته نظام است او کسته یک سیستم است. بس اگر یک سیستم کافی دیر ممنه مطلب ریشه مدونه منی مردم کسته استیبل میشه بس نیکست استیج کسته او طرفی سیویلایزیشن مور یا طرفی تهذیب کسته مور دیگه. مطلب اینی تو سه مرحله کسته یک معاشره کسته منیش رفتنی و مقصدی کلچر مقصدی فرهنگ کسته اول نی استیپ است. یعنی او کسته فرهنگ امپورتنس کسته منی انزی است که او کسته منی یک معاشره کسته نظم میده اول نه خشتر که بنیاد چی میله او کسته کلچر است او کسته فرهنگ است. امزو خاطر کسته بسیار امپورتنت است که چرکی بزیر ما شمار بگم که مطلب وقتی که تو فرهنگ را گپش میزنی وقتی که تو کلچر را گپش میزنی او میتونه فرد باشه. هر فرد میتونه از خود یک کلچر دامیننت است ولی معاشره فرد هم که از خود تو کلچر میتونه داشته باشه. یک آفیس هم که از خود کلچر داشته باشه. یک خانم که از خود کلچر داشته باشه میتونه. چرا یک فرد هم از خود منی زندگی یک نظم میره یک آردر میره یک مطابق یک نظام یک سیستم که است میچله برای کار کدوی که است دیگه. هر فردی که منی زندگی خو هر فردی که میگه ما کلچر داشتم او وقت او کو تو کلچر گفته میتونه که وقت اون منی زندگی خو چیزش نه که یک نظم آورده بیتن یک آردر که است آورده بیتن هر کار که مون منی یک نظم میره. اگر شما وشنن که یک آشپزی عام آدم قد یک شیف دیفرنس شمانی از است که شیف کست از خود یک منیو داره کتاب داره کست او کست یک نظم داره یک طریقه کار کست برای خود کست کار من دیگه. مطلب اینی عام آدم قد یک پروفشنال منیش کست دیفرنس شی اونو نظم شسته اونو آردر شسته. یک آفیسی که شما مورین او از خود یک کلچر داره بنیاد زو کست نظم کست دمونی زو کست جور میشه و اون بنیادم زو کلچر بنیادم زو نظم کست تو بنیاد چه نظام کست جوره. خب ما زیاد دربارهش گپ نمیزنم امیدم که مطلب شما کی پوینت را کست منیزی کست گرفته باشین. اینا اگر ما میره دوباره ببری جواب از مو کست ملام شه که چرا حزب وحدت کست دوچار شکست و ریخت شد بعد از اینکه مثلا کست بابا مزاری کست از بین رفت از خاطر از اینکه حزب وحدت را چانس ملاو نشد یا این موقع ملاو نشد یا او افراد نداشت او آدما کست نتنستد او تربیت کنه نه صرف او نسلی که مطلب حزب وحدت را جور کرد بلکه نسل بعدی نیکست جنریشن ای ترانسفرم کست نتنستن یک کلچر کست جور نتنستن یک ثقافت جور نتنستن یک چیزا جور نتنستن که او کست بنیاد یک نظام بنیاد یک سیستم را میشت که اگر بابا مزاری مرافت یا از بعد دیگه لیدرشپ شی مرافت دیگه لیدرشپ شی مرافت بازم کست او د جای من ریشه شی منی مردم کست من حزب وحدت کست از بین نمرفت بلکه همی تر که گفته از نکست طرف قله کست مرفت این حادثات کست تو رو روگ نمکد که تو طرف قله بوری مردم را آرامش کست سپیشی کست گرفتن نمیتنست بشک مطلب تو تمپرریلی کست تو یک دیستربنس منی لایف تو ماه لیکن او دیستربنس کست تو را از زیر نمونه روگ نمونه که مطلب کست تو طرفی قله مور تو طرفی آرامش مای خو اینی گبار کست
یک است بسیار امپورتنت در مناسبتی کلچر آذرگی خوینال مموری طرفی کلچر آذرگی که است شما که است نمیتر که مشاهده منین هر آذر که است در مطابق وست در استایل از خود که است منیز مناونه و لازمی منیزی که است دیبیت و دیسکشن میشه و این دیبیت و این دیسکشن بسیار بسیار کلیدی است بسیار بسیار اهم است برای که یک نظم که تشکیل میشه برای که یک نظام که است منیز تشکیل میشه وجهش چرا ما مطلب چرا خوش دارم با وجود از اینکه شاید بعضی دوستا که است خوش نه بگیار نه که است منی خو جاغ کشی نه یا منی دیگه که است موی کشک نه این اختلاف از خاطر از امپورتنت او آدمی که حمایت شي منه او برای زی که مطلب مخالفاتی اونایی که مطلب چیز منه دانشدار که است بن کنو مزید تلاش نه مزید کوشش نه او سوچ نه فکر نه تلاش نه که مطلب ما بهتر کنم دیگه نال مطلب اونو تلاش اونو فکر اونو سوچ که من اصل اونو رفلکشن اونو تفکر اونو سوچ اونو تلاش اونو کوشش که است ای که است کلچر یا آذرگیر که است پیش میبره بعضو لازمیه و آدمایی که مخالفت چی اونا مجبوره که پوینت پیدا کنه مطلب اونو که است بشنه سوچ کنه فکر کنه یا فر مثال اگر مردم بگه یار خو اینا که مطلب کلچر مناو نه خود توم حسی از معاشره است اگر اونا اینفلوئنس داره منی معاشره خود توم اینفلوئنس داره در منی معاشره اونا کار نه کوشش نه سوچ نه فکر نه یک چیز اگر در نظر است تو مطلب او سوچ که است صحیح نی است یا فر مثال که است برای معاشره مخرب است یا فر مثال که است تو که است میتونه گو بهتر آلترناتیو داشته باشی خود تو رو کی تلاش رو کنه خود تو که است کلچر آذر بهتر طریقه پیش کنه خو اونا پیسه خرج نه تایم خرج نه آدمار یک جای نه ارگنایز نه مطلب یک چیزی که مطلب ترتیب میده خو هموی سپیس توم داره هموی سپیس چیزم داره خود جمشین یک جایشین چیزا کن جور کن کوشش کن مطلب هر فرد آذر حق داره که مطلب در طریقه خود خو کلچر رو دیفاین کنه کلچر رو ریپرزنت کنه ها منیز یک نقطه دیگه هم کسته ما کسته منیز بگم خویالی یک معاشره که متوخ کنی یک جامعه که منیش متوخ کنی تمام انسان ها که یک لیول نیه که یک برابر نیه یک سطح فکر یک چیزا خو نداره یک پختگی خو نداره تمامی یک رنگ نیست و وقتی که مطلب تو یک اجتماعی کار که منیزو منی خو لازمی هر رنگ فرد که منیزو کی شرکت نه و حقم که دونه شرکت داره خو بعضی اوقات بعض دما که خود خبر است که بعض مردم که است صرف خوش تر که فن باشه مثلا که است او سیریس نیست درباره چیزی که مطلب چهره آذر چی کار میشه یا مثلا سیریس سوچ نمونه کلچر آذر چیز باشه مطلب شریک چانس میلام شه موقع میلام شه که مطلب یک فن داشته باشه انترتینمنت داشته باشه که حق شم است لیکن منیزو که است بعض اوقات بعض مردم بدنظمی هم بعض اوقات چیزا منه این مطلب شی نیست که فرض مثال اگر یک مردمایی که مطلب سیریس نیست یا مطلب اونایی که مطلب دغمی چیزی از رنی است صرف دغمی از خود خواسته یا فر مثال صرف دم روزمرگی از خود خواسته اونا اگر مطلب یک بد ریپرزنتیشن یا فر مثال گوجه بد نظمی موشه یا گو لاوبالی موشه او دیگه او مطلب واقعا اونا کلچر از رر پیش نه یا فر مثال که مو باید قرار اید نکنی نه دیگه باید این ترسی خوف که مون درینک مطلب مو یار مو سلف کانفیدنس ولی خود نداره که فر مثال اگر مو هر کار منی زو که مو صرف خراب هی مونی مو صرف تاوان هی مونی دیگه مطلب یعنی چیزی رو که است شما باید ذهنش داشته باشین که معاشره دیگه منی معاشره فرد است دیگه ما خب ما چرا مطلب ای در نظر از ما ایر ما سپورت منم دیگه ما وجه زیست خاطر زیست که ما میتر کلچر رو که است سپورتم که از رو مناون لازمی نیست که مطلب یک روز ده هر ده کدام جای ده کدام انداز که است دیگه مو تر که است ما مای محرم رم که است مناو منم چیز مای محرم رم کسته سپورت نم حمایت چی منم وجهشی این علما کسته برایش میگم که مطلب برای آذره کسته چیز فایده داره مای محرم یا مثلا کسته چیزا چرکی یه خوی دوستا که مطلب اعتراض که میشه درباره لاوبالگری یا فر مثال بدنظمی یا فر مثال یک مرس ریپرزنتیشن یا مسخ کدوی چیزا کسته که اینی گبان که دوبارش پیش میشه یک اکسپکتی دیگه ایر که است تو درباره مای محرم هم که است می کبر که است گفته میتونی دیگه شما خبر هستین مثلا که است درباره کاردزنی که است شما خبر هستین که علما ما مجتهدین ما که میگه یار می کار که است ناجایز است خون که است نجس است و می کار که شما همون این فرمسال که است که تو کاردی میزنی امی چهره شیعه که است یک بد چهره شیعه که است پیش میاد این که است باعث بدنامی یک مردم میشه باعث بدنامی یک فرقه میشه باعث بدنامی یک حساب کن امت میشه
دیگه مردم هم گیار نار تو خناچ تور وحشیه کسته که مثلا قد کاردی کسته خود خون کسته مونه و دیوم کسته مردم از مدیکال ریزن هم کسته گیار مثلا ای کارای کاردیزنی که تو منی بلاد بورن دیزیز است و بسیار سیریس دیزیز است مثلا کسته اچ چیزا کسته هپاتیتس ناجوری کسته زی کسته بالم شو منی ازر هپاتیتس زیاده است ما از پیشم قچ قصه کردم که یگو انجیو والا یک مرتکه کسته قدم بلاش دیار گفت منی معاشری ازر کسته هپاتیتس زیاده است یگو جیش نیست که مردم کاردی میزنه دیگه شما خبر است من میخوام بلی طرف از موضوع بر مزبری از موضوع کسته پس شم و دیوم کسته ایدز مطلب اچ آی وی کسته هم کسته بلاد بورن دیزیز است مطلب چانس و خطر زوم کسته هست که پیلاو شنه دیگه باوجود از که تو چای که تو مدیکال ریزنینگ بگی یا فر مثال مذهبی چیزا بدی خب بعضم یک گروه کسته زیت مونه دیگه مگه ما نه گب عالم رو گوشنم نه گب مشتهی رو گوشنم نه فر مثال اونایی که مدیکال پروفیشنال کی گبز نارم گوش نمونی چای که ما خود من ناجور مشم یا چای که ما ناجوری دمنی معاشره پهلاو منم خود تو که خود تو ناجورست خود تو دیگارم کسته برش پهلاونی دیگه ایور یا فر مثال مگه یاره امی خون زای نکن امی خون مثلا بلاد بینک بیدین و کسته هر دو مقصد چی پورم میشه شما خونم میدین فرانسال کسته ثوابم بنین و یک چهره خوبم کسته برای مذهب خو برای مردم کسته پیش بنین لیکن بعضم کسته گبر گوش نمونه دیگه مقصد دیگه باز است که مطلب از اونی است که فرمسال اگر چند کی یک گروه نوجوانا کسته یک جذباتی گروه صرف نوجوان نه دیگه من شامل است اونا گبی کس گوش نمونه اونا کستم کاردی اس خود میزنه به شک تو هر کس کی هر گب مگه دیگه مو تر کسته تو طرفی کلچرم کی تو بای وقتی کی کار اجتماعی منی زو بدنظمی بیسری یا فرمسال یک گروه است که گز گوش نمونه در دولس خود کسته ناجمونه دیگه تر کسته پیدا میشه مطلب از اونی است که فرمسال اگر یک ریزه طبقه یا فرمسال یک گروه کسته کی قرار مونه مطلب مو کسته بند کنه خب فایده زی چیز است دویم گپ کی مطلب مردم بلی اعتراض مشه اعتراضات کسته مای هم بلی مای محرم کسته هم بریزی چیز که یار مگمنیزی کسته فر مثال لاکار په یا کروڑا په یا اربار په ما بجٹ خبر نیستم دیگه مطلب بلیزی که خرج میشه شو تور میتنه کسته برای بهتر کار استعمال کنی برای اسکول استعمال جور کنی برای هاسپیتال کسته ریزنینگ خوب معلوم میشه مطلب اگر تو گوش کنی گپ خوب معلوم میشه لیکن هم ترک ما ویدیو شروع کردم و مثال ایران کی منیش دادم اصل مقصد مای محرمم کسته وجهی که ما سپورتم مای محرمم اگه مو بگیری یا فر مثال کسته تر کلچر دیزرم کسته که مو میگیری مثلا او کاری که مردم جمع میشه مقصد گبز میسته چای که اون مذهبی باشه چای که غیر مذهبی باشه یک کاری که مردم را جمع منه خود جوش است مردم گیرچی جمع میشه که چیزامونه او باعث ازی میشه که منی معاشره کسته نظم منی معاشره بنیاد یک نظم را میره بنیاد یک چیزر میره و بیایی کسته بسیار اهم است ویدیو کسته کم دراز میشه بخشش باشه لیکن اهم پوینت است بریزی کسته بفهمی که خو هیچ طور کسته بنیاد یک نظم میشه و آلریدی من یک معاشره نظم است دیگه نه شما خبر است مو که مطلب آرسی مونی یا فرمسال یا خدا نخواسته گو فوتگی موشه یا فرمسال هر کارای اجتماعی که موشه و خود یک نظم داره دیگه یک آردر است دیگه آلریدی تمامی خبره که مطلب گو فوتگی چیکار شد چیکار میشه فرمسال اگر دور فرم خیر رشته کن آرسی کنه منیزو چیکار میشه فرمسال خدا نخواسته گو جای جګړه فساد است برای حل فصل زو مو باید چیکار کنی مردم آلریدی این نظم منی معاشره وجود داره پس ای فرهنگ که مطلب مو یک مناونی یا مای محرم که مناونی ای بریزو چیزا کدو بریزو نظم جور کدو کسته چیز فایده داره دیگه ما هم تر گفتم که یا خو نظم است از دل از اون نظم کسته نظام مایه دیگه او وقت کسته تو نظام مایه وقتی که مردم گرد یک چیز جمع میشه مردم بله یک چیز باور بنه یک چیزی که مردم را گرد که جمع بنه و اینمی ما این پوینت کسته مزید بریش میگم لیکن ما میخوایم اول جواب از سوال را کسته بدیم اینمی نظم را که اینجا ایجاد بنه اونو کسته جستیفای منه اینی پیسه که خرج میشه منیزی بعض مردم گیار مو اسکول جور کنی کالج جور کنی افر مثال کسته زی هسپیتال کسته جور کنی ها او مطلب نمو میتنی تر اجتماعات که مشه منیزو اجتماعات مو بهتر استفاده های شرکسته پیدا کنی لازمی است منیزی کسته تو میتونی هر چیز ره گنجایش کی منی بهتریش است ما مریزی مزید دوباره گپ میزنم لیکن اینی کی نظم برای معاشره مایره ایر کست جستیفاین خب به ما یک اول می اکسپکتم زیر کست کم دیگم کست واس کنم نه کم کست دیگم کست دوباره زی ما کست گپ دیم کی
کسته میتونم شما رو اکسپلینم کنه که وقتی شما دمزی روزا میگرین که مردم بله سوشل میدیا که منش دیسکشن نه و کوشش کنه که مثلا کلچر کسته دیفاین کنه منیزی کسته شما کم سردرگمی میگرین. بعض مردم وقتی که ما میشنم گوش منو یا فرض مثال ما کسته که میخوانم کوشش نکی کلچر دیفاین کنه دوباره کلچر کی گپ دی میگرم که مطلب ذهن چی بالکل کلیر نیه، ذهن چی کسته کم چیزانی خدا نخواسته ولی گو کسی اعتراض نمونم، هر کس حق داره مثل که ما گفتم مطابق سوچ فکر کوت کنه خوی مطلب پوینت از ما دیگه مطلب یک فیلینگ از خود خورماتور دارم میگم که وقتی که ما گوش منم یا وقت فرم سال ما میخوانم کسته دوستار کسته کم اینتر فیل منم که کم امبیگویتی است منیزی کسته مطلب کم کنفیوژن منیشی است کم اینتر استرگل نه کوشش نکیار ما کلچر دیفاین کن وجهش چیز است دیگه اور کسته نال ما برایش بل یک ساده مثال بدم چرا که مو کلو ثقیل یا کټه لفظا که پرتونی بازوقات میتونه کم گیج کنه دیگه دوستان تک شما از خانه برو بدر میشن عمل خو سیم است شما هر روز خانه بدر میشن و هر دفعه شما از خانه برو بدر میشن عمل خو یک است لیکن شما کدام طرف مورین و شما چی کار مونین و آوتکام از چیز است تمام شی دیپند بله چیز میشه بله هدف میشه دیگه ما نمیخوام شما ریپیت کنم دوباره تر شما سکول مورین و کسته علیده است فرض مثال شما کار مورین او کسته علیده آوتکام داره برای خریداری مورین برای جنگ مورین برای حل فصل مورین برای تفریح مورین تو هر چیز کسته برای شی چیکار میشه تمام شی بله مقصد است دیگه عالم کسته وقتی که مو کلچر کی روز شی مناو منی یا فرض مثال مو کسته مای محرم مناو یا فرض مثال همین تر دیگه واقعات اجتماعی کسته وقتی که مردم مناو منه و منیزو کسته جمع منه بلیزو دیپند کی مردم کسته او ارگنایزرز کسته یا فرض مثال هر کس یا فرد که مطلب منیزو مناو منه او مقصد چیز در ذهن خو گرفته دیگه اگر یک فردی که مثلا درباره قوم خو سوچ منه درباره فیوچر قوم خو سوچ نه درباره مردم خو کسته اگر سوچ منه در نظر از ما اگر او کسته ایر سوچ منه که یار خو مو کسته دیگه سال کجا موری یا زود دیگه سال کجا موری فرض مثال مو 10 سال بعد کجا مو 20 سال بعد کجا 30 سال 50 سال بعد اگر او میشنه سوچ منه که یار این فرهنگ را که مو درست مناو منی یا فرض مثال مای محرم که مو مناو منی این برای زی رفتاری که مطلب مو داینده 10 سال چیرنگا قوم است یا چیرنگا مردم خاط بودی یا فرض مثال 100 سال بعد مو چیرنگا مردم چی قوم بودی اگر او کسته برای زی بشنه سوچ منه خو لازمی است که او برای زی کسته یک مقصد یک منزل کسته هم برایش میل اگر فرض مثال مو کسته یک فرهنگ دیره کسته مو کسته مناو منی یا فرض مثال یک روزی کلچر کسته مو مناو منی بغیر از که مو مقصد چی خبر باشی خو لازمی است که اونجا کسته مو کم سردرگم موشی کم مطلب گرد خو کم چکر کسته مو خری مطلب کم سرچرخک موشی دیگه لیکن اگر مو منزل مقصد مو خبر باشه که یاره این کلچر که مو مناو منی این مردم کی وقت شی که گرد چی جمع موشه خو مردم ها میگن یار اینی چیز کسته حساب کنو داشته های اجتماعی از ما است اینی چیزا که برای بهتر چهره از ما است اینی که برای از مو ضروریات از ما است و حتی اونایی که مخالف شون منیزی دیسکشن که مشه منیزی دیبیت که مشه منیزی تلاش و فکر که منیزی که ریفلکشن که مشه و تمام از نه که باعث زی مشه که مردم درباره نظم که سوچ کنه نو اینی نظم که و اور کسته که یک وقتی که مطلب مردم کم میچور شد کم چیزا شد دیگه ما ما گفتم که ازره کسته صرف ده حد نظم هی از خاطر زی منده چرا نظم خو منی هر معاشره است زی پیش ما گفتم ایر مو کسته پیش طرف نظام کسته بردن نتنسته چرا نکست منزل از مو است مطلب یک بنیاد نظم میله لیکن هر چقدر که نظم است خوب بود هر چقدر که کلچر است دنجی هر چقدر فرهنگ است چای که د افیس تو باشه چای که د اسکول تو باشه چای که د خانه تو باشه چای که ز فرد باشه هر چقدر که توی قص خوب بدی تو هم قص خوب بهتر افراد من معاشره مایه نو فردایی که من معاشره مایه اونا که تو دیفاین کی کلچر است کدام طرف موره روح کلچر کدام موشه و از دی لذی کلچر از دی لذی فرهنگ است چی رنگ نظام مایه اولی نظم که باید یک تشکیل شونه و یک ریشه بدر کنه من مردم یک استیبل شونه از اون بعد کسته اون نیکست استیپش کسته اون طرف نظام موره دیگه نظام کسته او زمان جور میشه که تو منیزی کافی افراد داشته باشی ما ازی پیشم ویدیو که بریزی از گفته باشم همیشه گفتم که منی هر فیلد منی هر شعبه از کسته هزارا آدم کسته دکار داره و خوب
دیگه زو بعد که مو طرف نظام ورزو بعد اون استابیلیتی ما که ما مطلب شروع اول مثالی صدر ایران دادم یا فرمسال پارلمنت دادم که ونیزو افتاد دو نفر که ونیزو کشتم شیا فرمسال اینج که صدر چیزم شه تو خونو معاشره د ثبات خاطر زمش که ایرانی آدم داره دیگه مطلب اونا از منی نظم گار رفت طرفی نظام بلکه اونا درو گبی نظام رم نمیزنه اونا درو گبی تهذیب رم میزنه اونا درو ترانسفر نه که مود سیویلایزیشن چرکی ایران گا سیویلایزیشن دشت دیگه یا اونا که مزید که اور طرف نو چیزا که مور خو ای گبار که از خاطر زی مطلب در نظر از ما شاید ما برای خود برای شما که دوستا تنیسته باشم مطلب میم پیغام که داده باشم که اگر مو مطلب میخوایی 10 سال بعد از سوچ کنی 100 سال بعد سوچ کنی مستوق کن که این نظم که ما امروز کی جور منی این نظم که چطور ترانسفر شونه دمنی نظام که است بریزی که او جور شونه بریزی تو مو منی هر فیلد منی هر شعبه هزار آدم که مو چیز داره دیگه مو تر مای محرم که یک اجتماعی است که منیزو لاکھ آدم جمع شه فرمثال فروز فرهنگ منیزو کم سے کم هزار آدم جمع شه یا بریزه جای بعض اوقات 100 نفر بعض اوقات 10 نفر گرد یک دیگه که جمع شن دیگه اجتماع के मुशन दबरे गिर्द एक चीज़ कस्ते वो एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड एक चांस मिला हमशा कि अगर मो खबर बाशी मंजिल मकसद अजमो कस्ता नज़म जोर को दोस्ता बरेजी माशरा कस्ता ना दिगा शुमो चिकार ने कि शुमो मौका मिदेन आजरे खुर कस्ता नौजवान नस्ल खुर कस्ता क्यों ना बाय कस्ता पोटेंशियल खुर कस्ता शो का ना मनीजु कस्ता हाली मतलब कस्ता वक्त मो गबी पोटेंशियल मिजनी खाली गबी پهلوی موسیقی و پولی چیزا کسته نیست اونا اهم است لیکن علاوه از کسته منی هر شعبه کسته مزرد داره دیگه شعبه ها هم کسته ضرورت داره که آدما کسته بنیزو چانس ملاوش نه که اونا بای اینتراکت کنه قد دیگه خو گپ دی خودون خو ریپرزنت کنه پیش کنه جور شنه مثلا کسته مای محرم رم کسته ما گفتم که متو میتونی بهتر استفاده کنی خلاقه آدم تو کی پروواید نی یک پلتفرم استور میتونه بهتر استفادهش منیزو جور شنه بهتر چیزا شونه که مطلب منیزو مسائل معاشر گرفته مسائلی که مطلب پروفشنالیزم یا مطلب بچا کسته حال خو لازمی نیست که ما بگم شما کسته دماغش شما ماشاءالله از ما که زیاتر کسته کارمونه شما بهتر ایده کسته میتونه داشته باشین لیکن ما طرف از او گپ که اشاره کردم شما میفهمین دیگه که مطلب نوجوانای خور کسته چانس دو موقع دو چر که اونا هی معاشره کسته پیش میره 10 سال بعد اونا هی کسته منیزی دیسیژن میکر از معاشره جور میشه 100 سال بعد کسته میراث از اونا هی برینزی معاشره کسته ممنه دیگه منذ خاطر کسته مزرد داره که نوجوان نسل کسته منیزی بیری و خاص طور پر او چیزی که باعث یک جنریشن گیپ است ما میخوایم دوباره بالکل د ویدیو جوړ کړم که ما منی امریکا کسته بالکل واضح میگن از خاطر ټیکنالوژي که اصلا گینه نسلی امریکا کسته سی ان ان فاکس نیوز کسته توغمنه و نوجوان نسل چور چیزر توغنه منه نوجوان نسل کسته تمام تیک توک و فیسبوک و توییتر و کسته چیزر کسته استعمال نه واقعی سوشل ویب سایت کسته استعمال منی اردو سوچ کسته بسیار کټه خلی جماعت کی مطلب درو امریکا کسته بسیار نقصان میرسنه دیگه ای چیزر کسته اگر مو میخوای ختم کنی ای روزا کسته بسیار اهم است که منی زی نوجوان نسل از مو کسته قد کونن نسل از مو کسته یک جای کی کنن بشنن کار کنن سوچ کنن فکر کنن منیزی کسته چیزاش نمز خاطر ما میخوایم که ریپرزنتیشنی نو نسل کسته که مطلب اونار مو انکریج کنی که باین شرکت کنن تلاش کنن پوتنشل خون شو بدن سوچ خور پیش کنن فکر خور پیش کنن که کانفیدنس منیز ناکسته باید اعتماد منیز نباید و هنر کی اونا داره پوتنشل کی داره اونا کسته مزید پالیش شنه مزید چیزش نه اینی گبا کسته در نظر از ما کسته میتونه بهتر شنه خو ویدیو کسته دور دراز میشه بخشش باشه ما دیگه اکسپکت زیر کسته ان شاء الله کسته منی آینده ویدیو کسته گپ میزنم امید نم که ما مطلب کی پوینت خور که مطلب ما دوباره چیزا کدم برای شما کسته رسنده باشه ما کسته دوباره ریپیت نم که وقتی که اگر مو کلچر ڈے مناونی یا فر مثال ماہ محرم مناونی یا فر مثال روز عید مناونی یا فر مثال امزیالا عرسی و هر چیز کی مو مناونی اگر فر مثال مو بریز یک مقصدیت قائل استی و مو بریز چیزام شی بریز مو کسته پیکچر کلیر مشه واضح مشه مو فهمه که مو چیکار کردنی نیکست ایر و ما بسیار خوشحال مطلب منی حاضر کسته از 10 سال پیش این چیزا کسته صرف دوباره شناختی حاضر کسته بود دیگه امروز کسته مو دیگه موضوعارم کسته مردم دوباره گبی ویلیوز رو گبی ارزش هارم کسته در رومانیزی گب میزنه گبی دانش رم گب میزنه میخوای آزرر کسته ریدیفاین کنه یک کوشش یک تلاش میشه که یک نو چهره آزرر پیش کنه یک نو چیزی آزرر پیش کنه که بسیار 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 کسته مثبت است در نظر از ما کسته خب قدم زی مثبت پوینت کسته مای ویدیو کسته من خاطر منم دوستا اگر شما یگو سوال دارین مطلب کسته شما یگو
آیدیا دارین شما میخواین در زیباره کست پیش کنین یا فر مثال شما ایگو اعتراض دارین یا ایگو نقطه دیگه کست دارین ضرور کست قدم شریک کنین ما کست ضرور پوینت شما کست شیر منم قد کامنت از خود کست امید دارم که مطلب تایم شما ضایع نشده باشه و شما کست از ونیزی یا گو گپ کست گو گپی ارزشمند کست گرفته باشین. تشکر دوستان.